سر مینی هم در پای تو تا سرفیشان بینم تو را. بسیار غمگین بودنتون در روز جنازه استاد من دیدم. وفات دولتمند برای صنعت ما یک فاجعه بزرگ است. این کنسرت چگونه برگزار شد؟ خیلی من 3.5 ساعت حافظی کردم. 3.5 ساعت همه تالار پوری تماشابین. حالا هم در امریکا زبان تاجیکی موسیقی تاجیک حفظ میکنن مثل پیشتره؟ اینو یک خوشبختی همی که اینو گازت تاجیکی دارن با زبان تاجیکی. روای یهودی های بخارا به تاجیکستان کمتر سال. نه خیلی زیاد بود. نزدیک به یک 20 نفر شده آمده بودن. در یک نوار وقتی پیدا شد که یک سرود شما با یلدوز عثمانوی میخونید در جای؟ این سرود من 25 سال پیش خوانده بودم. 30 سال پیش. چرا خودتون کلیپ ثبت نمیکنید؟ بعد دبی میریم سال، ترکیه میریم، ترکیه میریم. شاید آمریکا هم رویم. و این نوار سالهای دراز که میگ چرخ میزند، چرخ بار هر وقت نو میشود و بو همون بدبخت کسی باشد اینا بو میپرته. آن کس کی با دل تشنگی لبر لبی یاره. دوستان عزیز سلام. نشر نوبتی برنامه روبرو است و در مهمانی ما قرار دارند هنرمند مردمی تاجیکستان، یکی از محبوب ترین سراینده های تاجیک، استاد افضلشاه شادی. خوش آمدید به برنامه ما بار دیگر. سلامت باشید. استاد، ولی این صحبت ما گرچند قبلا به نقشه گرفته شده بود، لیکن من از حوادث آخر سر میکنم صحبت از یک فاجعه بزرگی که در صنعت تاجیک رخ داد در گذشت استاد دولتمند خالف. من میدونم که شما سال دراز دوست بودید، سفرهای زیادی هنری داشتید و بسیار غمگین بودنتون در روز جنازه استاد من دیدم که شما مثلا بسیار خیلی برای ایشان غم خوردید. من میخوام درباره ایشان چند حرف بگویید. نقش ایشان برای صنعت تاجیک چگونه ارزیابی میشود؟ از کدام سال شما شناس بودید با ایشان؟ عموما درباره استاد دولتمند خالف. درود به همه تماشابین و شنونده های عزیز ما. من راستی از این روزهایی که از سر ما گذشت استاد دولتمند با زندگی پدرود گفتن بسیار غمگین شدم. بار اول کنسرت شیر و شکری استاد لایق شیرالی زنده‌یاد با خدا رحمتی دولتمند در شهر کولاب شد. و استاد لایق من گفتن که اینجا یک شبیه ایجادی منو دولتمند هست، توی هم همراه من میرویم. من گفتم مایلش با ما همراه با استاد رفتیم و رفتیم در کولاب. مادرشون ما خوش قبول کردن در حولی کلان، یک کتی کلان خوش رو موندگی. خیلی نشستیم، اول خیلی خوراکا آوردن، ضیافت کردن و ما رفتیم برنامه کنسرت برفتیم. و در این برنامه وقت از اونی که استاد لایق سر کردن برنامه، استاد دولتمند 3-4 تا سرود خواندن. با استاد لایق گفتن که اینجا دوستان عزیز همراه من یک آوازخوان جوان افضلشاه پسرخواند من حضور دارد. من میخواستم که همینم برای شما 2 سرود خواند و از امتحان مردم کولاب گذرد. و من برآمده با موسیقیچی‌های استاد دولتمند 2 سرود در اونجا خواندم و باز هم خرسقی شد که بسیار طلب شد با 2 سرود دیگه، یعنی 4 سرود من در اونجا خواندم. و یعنی اولین برنامه شیر و شکری استاد لایق و استاد دولتمند در شهر کولاب من سرود خواندم و با همین با ما دوستی ما زیادتر شد. باز همراه سفرهای هنری بودیم، در مملکت ترکیه یک جای بودیم، در ایران یک جای بودیم، در روسیه یک جای بودیم همراهشان. بسیار هم استاد دولتمند مرد یکمش صمیمی، دویمش خاکسار، این خیلی یک آدم حلال بودن راستی گپ بگویم. و خیلی بیماریاشون بهم اول ایران رفتن، بعد از اونجا روسیه رفتن، مسکو، از اونجا بعد آمدن اینجا تاجیکستان و در شهر دوشنبه ما با هم بیمارستان رفتم. من 2-3 بار خبر گرفتم و روز آخران یک روز قبل از فوتشون ما با یک چند رفیقای بسیار نزدیک رفتیم و سردختری همون بیمارستان اکای ظفرجان ما بردن بالای سرشون که الکی اون وقت گپ نمیزدن راستی گپ بگم. صد افسوس این آخرین دیداری ما بود. وفات دولتمند برای صنعت ما یک فاجعه بزرگ است، چون که انسامبل دولتی فلک این همون شاگردا، همون مکتب، همون تربیه‌ای که استاد دولتمند کردن شاگرداشون، این بسیار هم یک مکتبی بزرگ شد. و این چیز در ولایت سوخت، خصوصا در مسچو، در استرافشان، در پنجکین، در عینی، در
مسجای کهنه مسجای نو و در خود ولایت سوخت انسامبل فلک هست. هست انسامبل ولایتی هست. بله در شهر خوجند و همین چیزا یعنی به هم آوردن ملت و صنعت بزرگ و بوی تاجیکوی به هم آمیخته کردن، یعنی هم شش مقام، هم فلک، هم روک. این صنعت های بسیار هم قدیمه بویگری ملتی ما هستند و در این بویگری ها، در این ماندگاری های همین صنعت و بزرگی این صنعت نشان دادن سهم بسیار هم بزرگی استاد دولتمند خالف هست و من باوری دارم که این انسامبل فلک سالهای زیاد باز برای ملت خدمت میکند، شاگردای زیاد از اون تربیت مییابند، لیکن سازنده و بنیادگذار همین انسامبل فلک خدا رحمت کند بابای دولتمند، صد افسوس دهانم به خدا رحمت کند گفتن نمیرود، یعنی که یادی دولتمند بخیر، جاشون جنت، روحشون شاد باشه. الهی فقط یک چیز میخوام پرسم که شما هر دوتون سراینده اساسی شعرهای استاد لایق حساب میشیدون، آیا مصلحت و مشورت میکردیتون یا مثلا از همدیگر چه گفتید الهام میگرفتید در اجرای سرودهای استاد لایق؟ بله. چی همکاری ها داشتون در همین مورد و کدام و از ایجادیات استاد لایق کدام سروده که به شما پسند است که استاد دولتمند میسرایند؟ من هم وقتی که استاد دولتمند همون به همه نغمه ناجور دلم میسوزد همین خوندن، همین خیلی همین سرود تاثیر کرد من به بعد زمین جون موندم این سرود. از همین سرود من الهام گرفته تو دیگر به پیشوازم دمی در نمی برای همین من از الهام از همین به همه نغمه ناجور دلم میسوزدی شعر استاد لایق آهنگ استاد دولتمند من از وی آهنگ الهام گرفته این آهنگ ساختم و واقعا این آهنگ منم مشهور شد، وی آهنگ هم مشهور شد، شنونده بسیار خوب قبول کردن. بغیر از این بسیار سرودهای دیگر که ما همراه کار کردیم، من خودم سرودهای فلک میخونم. شما فلک هم میخونید؟ بله من فلک زیاد میخونم، بعد چند نمودی فلک میخونم. درباره فلک خواندنتون گفتید، درسته من نمیدونستم که شما فلک میخونید. یک ربایی فلک میخونید برای ما؟ برای این چیزی که میخونید به روح استاد دولتمند خالف میبخشیم. فلک به قامت پیری خمیده میماند، ای جهان به دهه تاراج دیده میماندی. زی بس که اهل جهان خونی یکدیگر خوردن، سری سپهر بناری مکیده میماند. ای کولاب تو را خاکی بزرگان دانند، هم مرخدی حضرتی امیر جان خوانند. ای یک کف نمکت به گنجی دنیا ندیم، هم پایگهی خاکی عزیزان دانند. ای دنیا به نوبت است از من خبر بگیر، هر لحظه قیمت است از من خبر بگیر. فردا کی هست و نیست از ما نیهان بود، فردا کی هست و نیست از ما نیهان بود. هر دم امانت است از من خبر بگیر، هر دم امانت است از من خبر بگیر. این پند کهنه را تکرار میکنم، این پند کهنه را تکرار میکنم. آدم غنیمت است از من خبر بگیر، ای آدم غنیمت است از من خبر بگیر، از من خبر بگیر. سلامت باشید. سلامت باشید استاد. سلامتون خسته نباشد. استاد در آغاز سال یک واقعه فرح بخشی که بود، این کنسرت شما در نیویورک امریکا بود. پاره های این کنسرت ما تماشا کردیم که واقعا من فکر میکنم که یکی از بهترین برنامه هنری هم بود، چون بسیار صمیمی بود
و تاجیک هایی که دور از وطن هستند اونا به وسیله کنسرت شما من فکر میکنم که به وطنشون رسیدند، وطن یاد کردن. و این کنسرت چگونه برگزار شد و چرا محض در نیویورک؟ من راستی وقتی که رخصتی مهنتی به برآمدم، بعد گفتم یک نبیرام خبرگیری میرم امریکا. بعد رفتم امریکا، از طریق تاشکند رفتم، از تاشکند پرواز کردیم نیویورک. وقتی که ما نیویورک فرو آمدیم، در نیویورک گلدسته ها کردیم، ما در میدان هوایی پیشواز گرفتن بچهای تاجیک. طلب شو یا وقتا اینجا برنده تلویزیون سفینه بودن، اکای نعمت الله یک همکرسی خودم برادرم، جمشید جان، چند تا برادرای دیگر ما پیشواز گرفتن با گلدسته ها. من حیران شدم. گفت که استاد ما از اینجا گفت یک دیاسپورای تاجیک‌ها تشکیل کردگی هستیم در شهر نیویورک، بسیار بچهای خوب اینجا هستند. ما یک علاقه زیاده از قریب 200 تا 250 تا تاجیک‌ها همجا همدل شدگی هستیم، همکاری داریم، مکاتبه داریم، مناسبت داریم، رفت آمد داریم، معرکه‌ها میکنیم، حتی توی‌های و خوشبختی‌های همدیگر به هستیم هم خیلی. من گفتم خیلی بسیار از خوش و خرسند. گفتم ما اینا گفتن که اکا پیش رفتن تو هم نصیحت کنیم، یک کنسرت دادنتون در کار، برای تاجیک‌ها اونجا خیلی زیاد شدگی هستن، طلب بسیار شدگی است. بغیر از تاجیکایی که از تاجیکستان هستن، تاجیکای سمرقند، از فرغانه، از تاشکند، از دیگر شهر و دیگر دولت‌ها، از ایران، از افغانستان، همین خواهش بسیار شدگی است. ما هم می‌خوایم یک برنامه شما تشکیل کنیم. اما گفتم من موسیقیچی نآوردم که همش ما تشکیل می‌کنیم، شما خاطر نباشید. های اجازهتی من گرفتن. بعد یکم فوریه به همین برنامه موندن، یک امیر پلاس گفته که یک بسیار تالاری کلان است، اونجا هم تشکیل کردن برنامه کنسرتی و در همین امیر پلاس اینا جو کردن. ما وعده دادیم، اینا خیلی علاقه در اینترنت ها در همه جا اعلان دادن. من اومدم پیش نبیره ها، اونها خبر گرفتم و کتی اینا بودم یک 10 روز. بعد از اونجا رفتیم با یک طرفای مکزیک تماشا کردیم. 28 ینور ما پرواز کردیم از هیوستن نیویورک. پسرام کتی اویلیم کتی ما اومدیم نیویورک. لیکن با یک خوشبختی در اون که این سفر تاجیکا همشهرای ما، همزمینای ما، همدلای ما، اینا هم حرکت در اونجا صاحب خانه، صاحب ماشین، صاحب زندگی و این دیاسپورای تاجیکا جمع شده، همشون نصیحت کرده، هم کنسرت تشکیل کردن، هم ما نموندن که موزیک شویم، هم تماشا دادن، هم خوش قبول کردن. و در کنسرت وقتی که من درباره تاجیکستان میخوندم، bayrak تاجیکستان رو برداشته صحنه برآمدن، همه برابر من تاجیکستان خواندن. وقتی که من دوشنبه خواندم، همه اینا دوشنبه خواندن و با یک ننگ و ناموس تاجیکانه و خیلی اینا تاجیکستان رو دوست می‌دارن، وطن و همه‌شون وطن یاد کردگی. خیلی بسیارشون میرن، بسیارشون در نیت آمده و رفتن. یعنی علاقه معلوم که تاجیکا در اونجا هم نفوذ دارن، هم خانه در دارن، هم ماشینای خوشرو دارن، هم زندگی ناز دارن، هم کارهای خوب کرده ایستادن. از این سفر یک خودم لذت بردم راستی گپ بگم و از این برنامه نیز خیلی من 3.5 ساعت حافظی کردم، 3.5 ساعت همه تالار پوری تماشابین گوش کرده، همه لذت بردن. اینقدر قبول ناز شد و پسرایی که در اونجا پسرها هستن، پسر خواندم جاویدان و پسرم شیروان جان، دخترم رخشان جان، همشون فرزنداشون کدی اویلاشون کدی در امریکا اینجا زندگی میکنن. هم چیکار میکنن و یا چون شما درباره موفقیت تاجیک ها در امریکا گفتید، فرزندای شما هم سالهای دراز در اونجا. بله، اونا چیکار میکنن؟ دانشگاه تمام کردن، اونجا خواندن و حاضر همین کارشون کار تجارت. اونا ماشینای خوشرو دارن، از شهر به شهر ماشین میکشونن، از شاگرداشون، کارگراشون ماشینای وای دارن، یعنی خلدیلینگ ماشینی که همین یخدان داره و بروی خوراکه میبرد از شهر به شهر. هم چیزا دارن. چند نبیرتون در امریکا زندگی میکنن؟ من دوستان 15 ساله، ریحان جان 13 ساله، لالا جان 12 ساله، سلیمان جان 8 ساله، ایسا جان 6 ساله، جنت جان 4 ساله. انا همه من قریب 7-8 تا نبیرم اینجا. همه کاشون همین وقتی آمدن من ایرپورت به میدان هوایی به اتگم لنتا گذشته، که ما خیلی گشته به همون وای میریم جای کنترل پاسپورت.
همونجا چخیل همین نبیره گذاشته اتاق همون لنتو گذاشته اومده است یک پوم میخپد میگردم که همونجا بابا من کتی تو میرم مفتم که او چخیل بعد همین بابا بیچاره خیلی میلیسون هم فهمیدم همشون همون خندیدن و بعد باب دخترم اومد اونجا وای کردم برده دخترم بس سپرده میشه همین نبیره گیریه و لذت نبیره ها راستیگه بگم همین دیلم به فقط همین تستر همینو بیانو اینجا با باشن و دبرم باشن هم خیلی در اون چند نبیره دارید تو 8 در همون آمریکا در کنسرتتون یک هیئت نوازنده ها بود از کجا پیدا شدن نوازنده ها و چگونه با شما جور شدن چون که این آمادگی ها باید که چند وقت صورت گیرد و بله من 28 رفتم 29 30 31 3 روز ما همین تمرین کردیم نوازنده و یک تاشون همکورس خودم نعمت جان اسراری اون کس همونجا زندگی میکنه حضور کتیمو یک جای خواندگی همونجا کلان شدیم اون کس سینتزاتور مینوازن اکاردیون مینوازن بسیار هنرمند خوب حافظ خوب هم هستن بعد یک تا اکتم جان دویراده است از شهر سمرقند یک تا با برادر دیگه جهانگیر از شهر تاشکند سکریپاچ بعد میگه ستاس کلانتر پسر میخائیل کلانتر یک برادرمو ستاس کلانتر و گیتاریستی نه حافظی نه همون یهودیای بخارا و هم دوشنبه تولد شدگی و هم شاگرد خودم همینا همشون جمع شدن و 3 روز 4 روز ما مشق کرده تیاری دیده بعد رفتم ما کنسرت دادیم برنامه گذاشتیم در این یهودیای بخارا چند بار نامبر کردید یهودیای بخارایی که نیمش تاجیکستانی و از سمرقند و از بخارا و یهودیای تاجیک زبان حالا هم در آمریکا زبان تاجیکی موسیقی تاجیک حفظ میکنن و مثل پیشتره اینو یک خوشبختی همین که اینو گازت تاجیکی دارن با زبان تاجیکی اینو یک اکادمی 6 مقام تشکیل کردگی هستن با سروری ارتیست خلقی ازبکستان ازرو ملکوف اون کس خودشون یهودی تبار تاجیک زبانش اون کس هم بسیار هنرمند خوب و این کودکای ما رفته تماشا کردم سرده 6 مقام میخونن در اونجا آدم لذت میبرد باور کنید همین قدر خوشرو همین قدر جور همین قدر ساز خوشرو و البته روشل روبینوف اینوستی صنعت موی تمام کردگی برادری من اون کس هم شاعر هم حافظ اون کس ترغیبگری زبان تاجیکی در اونجا البرت نورکالایف روما نورکالایف اینو پدرشون معلم متماتیک بودن مکتب 53 با نورکالایف بسیار آدمی زور بودن استادم و همین فرزنده اونجا بیام یعنی ترغیبگری تاجیک زبان ها تاجیکی حرف میزنن با این زندگی همه خانه‌شون به تاجیکی حرف میزنن ملکه قلندر و شوهرشون اسحاق جان اکا ایلوشه همشون در خانه‌شون تاجیکی لیکن همین رابطه با تاجیکستان کمتر نقض نه به اون معنا که روا کمتر برای چی همین مثلا روا یهودی‌های بخارا با تاجیکستان کمتر سال نه خیلی زیاد بود نزدیک به یک 20 نفر شده اومده بودن اینجا یک ماه ایستادن بعد از اینجا سمرقند رفتن من اول پنجکن بردم اینو بعد اونجا سمرقند گذاشتن انا جدا ناز بسیار رفت آمد و خودی راهبر دولتی ما محترم جناب عالی پرزیدنت ما که امریکا رو من همینا جمع کرده همین تاجیک تبرای اهمیت رفتگی همشون که وام میخورن اونا یک روحشون رو بلند کرده اونا با یک اخرای ناز کرده صحبتای خوب میکنن و خودی همین شهر کوینز شهر بروکلین مرکز نیویورک با گویا که میره تو گویا که شما در تاجیکستان هم میبینید سلام علیکم ای مهمان خوش آمدید همین صمیمانه قبول میکنن صمیمانه صحبت میکنن سو درباره اینترنت گفتید و من ببینم که شما در شبکه‌های اجتماعی خیلی صفحاتون فعال خودتون میبرید این صفحه‌ها یا که یگان یاردمچی دارید شما نه من دخترم برنا جان همین کم همون صفحه‌های منم میبرد استاد یک چیز میخوام پرسم که همین چند سال پیش در اینترنت یک نوار پخش شده بود شاید این سوال کمتر به شما خوشایند نیست که شما با چند نفر سراینده های جوان میشنید و به هر حال کمتر قبیح گفتاری میکنید البته یک صحبت مردانه گویی میشد و یک چند کس بین خودش چگونه صحبت میکنند و این اونجا اصلا شما درباره پرزیدنت حرف میزنید و این نوار سالهای دراز که میگ چرخ میزند چند بار هر وقت نو میشود و پیدا میشود من اصلا درباره همین نوار میخواهم پرسم این نوار کی ثبت شده بود و کی اینا پایدار هم نشر میکنند و چرا نشر میکنند سالی 17 سال قبل از این در خانه رستم نور نام یک آوازخوان هست شاگردای ما خانه و به نشستگی بودیم صحبت خاصه بود چهار تنگ همین گپی خودم و صحبت خودم و وقت ما جوانتر بودیم با صدرالدین نجمیدین و دیگر شاگردا هم نشسته صحبت داشتیم کدام همین اکنون ما کی گویم چی گویم که اتاقی ستول رستی کامera کرده به نوار گرفتو کدام بدبختو
و همین هر سال میپرتوید همین چیزا، همین توپ میتید. هرچند وای آدمو تحقیر میکنن، دشنام میکنن که این افضل شد در اونجا چخیل یوش، صدرالدین یوش، این معلوم که این ثبتو این علاقه ما چند سال شده نمیبینیم. بو همون بدبخت کسی باشد همین بو میپرتوید. و من از ارگانهای دولتی بسیار خواهش میکنم که همین کوفته یافته به جزا کشیده شود که همون آدم کی باشد اون بدبخت و بین مردم ما تفریقه میاندازد، بین شما بدنام کردنی میشد، من بدنام کردنی میشد و چیزی که میکند و میپرتد و جواب سوالش پیش خدا به هست. و ما خدا رو شکر در پیش خدا، در پیش ملت، در پیش دولت همیشه راستیم، خدمت کردیم، باز خدمت میکنیم و آرزو میکنم که همین دولت بزرگ تاجیکا، همین دولتی که امروز این صلح و امانی، این همدلی، این یگانگی که امروز پیشوای معظم ملت ما برای ما ساختن، این خیلی آبادی ها، راه ها، تونل ها، گیس ها. پیشتر اگر یادتون باشد روز 25 30 نوامبر مثلا رای عقبی انزا محکم میشد تا 2 ایون روزی تولد منه، یکم ایون کشاده میشد، بعد دوم با اکام و مادرمون و اخشلاق می اومدن ماشینا الله ام خیلین عقبه کشاده شد، بازور اومدیم گفتم میگفتن حوزه تابستان و زمستان راه کشادگی، این خدا راههای خشرو، تونل‌های خشرو، این خدا زیباگی ها، شهرها خشرو، راهها خشرو و از اینجا تا خوجند 3.5 ساعت میرید، از اینجا تا پنجگند 2.5 ساعت میرید. انا سمرقند به 3.5 ساعت میرسید. اگه 2.5 ساعت تا پنجگند روید، 1 ساعت دیگه تا سمرقند میرید. تا سرحد ازبکستان چه راه خشرو، این طرف تا سرحد تاشکند تا مسجد چه راه خشرو. انا و مکتبای زیبای زمانوی قریب 3000 4000 مکتب ساخته شد در این مدتی، مثال 25 سال 30 سال. باغ‌های زیبا، شهرها زیبا، تونل‌ها، بیمارستان‌های زمانوی. عموما دولت خودش پیش رفت و همین خدمت پیشوای معظم ملت است، خدمت محترم جناب عالی است. امام علی رحمان در حقیقت قهرمان تاجیک‌ها. در روی جهانمون ندانیم جهان چیست، فرزندی زمانمون ندانیم زمان چیست. تا پیر نگردیم نفهمیم جوانی، تا خاک نگردیم ندانیم نشان چیست. تا تشنه نمانیم نجویم رهی آب، تا گشنه نمانیم ندانیم که نان چیست. تا بار نسوزیم ندانیم که خامیم، تا برگ نریزیم ندانیم خزان چیست. ناشکری ما بر نمکی عمر زیاد است، ناشکری ما بر نمکی عمر زیاد است. تا جان نبراریم ندانیم که جان چیست. تا جان نبراریم ندانیم که جان چیست. 100 تا قریب زیاد اسباب خانه است، اول 20 انتیکوار. واقعا هم نگاه کنیم اگر شما یکی از هنرمندای بسیار خوشنام تاجیک
гап дар сари он ки дар атрофи номи шумо ҳарфи бад хеле кам аслан нест гӯям мешавад. шумо дар тамоми ҳамин сар гӯшаву канори Тоҷикистон дӯст медоранд ва ман шоҳид ҳастам чандин бор ки чи дар Хатлон, чи дар Суғд ва дар ҳар шаҳру ноҳие ки шумо меред, ин хел самимияте ки мардум нисбати шумо дорад, ин кам ҳунарманд ба даст метиҳад ки масалан дар ҳамаи гӯшаҳои Тоҷикистон ва мардуми ҳама қишр, чи ҷавон чи хурд, шуморо дӯст медорад, ҳурмат мекунад. ва ҳамин як чиза мехоҳам аз шумо пурсам ки ҳамин сирри ҳамин муҳаббат чи ҳаст ки ҳамин шумо бо вуҷуди он ки сину солатон ҳам масалан аз давраи он ки худатон реклама кунеду талош кунеду давед гузашт, шумо дар сину соли камолот ҳастед, вале аз муд намемонад Афзалшоҳ Шодиев. ҳамин асрои аз муд намондани шумо чи устод? аку ина худи халқ медонад, якумаш. дуюмаш ин ки ман дар ҳама гӯшаҳои Тоҷикистон ҳам хеш дорам, ҳам дӯст дорам, ҳам бародаром ҳастанд. масалан агар сар кунем аз Хатлон замин, дар Фархор тағом 40 сол сардухтур буданд, Муҳаммадзамон Раҳмонов. холем дар Кӯлоб 30 сол мудири маориф дар шаҳри Кӯлоб ва 10 сол ҷонишини аввали раиси шаҳри Кӯлоб буданд. ҳозирам ҳастанд 88 ба ҳоҷи биби Асилби Шарипова, холаҷони ман, очаҷони моз ҳамун кас. бо ду холи дигем дар Муъминобод буданд, он кас яктишон гузаштанд, яктишон ҳастанд. ва дар Балҷувон, дар Ховалинг авлодомо ҳастанд, хештабором ҳастанд. яъне ҳамин зоту авлоди ман ҳамунҷа пайвандӣ дорам ман ва Бадахшон баям ман хештабор дорам, Дарвоз ба ман хештабор дорам. як кас гуфт ки Афзалшоҳ, номи шумо Афзалшоҳ. баъдан барое ки як камтарак бо ман авлодӣ дорам бо Дарвозиҳо. Саидои Насафӣ мегӯянд ки ҳар ки бо душмании халқ равон аст чу баҳр, зуд бошад ки сари хеш чу гирдоб хӯрад. ҳамин халқати ҳамеша эҳтироми халқа ба ҷо овардан дар кор ва бо халқ будан дар кор, самимӣ будан дар кор. ва ман ҳар сол агар 25 та суруди нав нахонам, ман ҳамсол худам ҳамчун ҳофиз, ҳамчун ҳунарманд хушбахт ҳисоб намекунам, чунки ман вазифаем кор кардан аст, оҳанг иҷод кардан аст. ҳар сол ман қариб 25 та оҳанги нав мебарорам ва ҳамин соли 2023-24 охири 23 аввали 24 ба китобам чоп шуд, хушнавози Афзалшоҳ. дар онҷа 62 та сурудои ман ба адвор ба нота гирифта шудааст ва бисёр як ҳаминам ман амрико бурда дар мактаби мусиқии шашмақоми тоҷикӣ месароидагиёд ҳамунҷа як китобам тӯҳфа кардам. оно аллакай чанд суруди мана ҷавонӣ рафту дигар чизои мана аллакай ҳам кӯдакон мехонанд дар онҷа. ва ҳамин китобро мехоҳам ки дар ман ба наздики аз Кореяи ҷанубӣ, рӯзҳои Кореяи ҷанубӣ, фарҳанги Корея дар инҷа шуд. барӯз занг шуд, телефона гирифтам, гуфт ки ман аз сафорати Кореяи ҷанубӣ дар Душанбе гӯш мекунам. гуфт ки ҳамин мусиқачиҳои Кореяи ҷанубӣ омадагияну як суруди ҷавонӣ рафти шумо уно менавозанд, ҳамин мусиқачиҳо 10 нафар мусиқачӣ, уно мехоҳанд ки ҳамин суруда шумо хонед ва ё навозанд. хайбат як консерти муштарак буд. ман рафтам барномаи муштарак ба ҳамин ҷавонӣ рафта корейцо навохтанд, ман хондам. вай сабташ ҳаст, аҷоиб, бовар кунед, уно чӣ хел хушрӯ навохтагианд, чӣ хел як аҷоиб эҷод шуду, манам сароидам уно навохтанд. дар майдони ҳамин назди театри Академияи опера ва балет ҳамин баргузор шуд ҳамин барнома. устод бибинед, дар масъалаи ҳамкориҳо гуфтед, Корея гуфтед, Ҳиндустон гуфтед, чанд сол пеш шумо бо як оҳангсозу сарояндаи машҳури эронӣ ҳамкорӣ доштед ва аз иҷодияти устод Рӯдакия хонда будед. як муддат дар YouTube пайдо шуду гашта, ба фикрам чӣ маҳдудият мондед барои ҳамон? дар канали шумо буд ба фикрам. аз ҳамин ҳамкорӣ бигӯед, он хеле як оркестри бисёр ҷолиб, бисёр аҷиб буд ҳамон оҳангҳо. воҳиди тоҷ гуфтагии овозхони машҳури Эрон бо ман пешакӣ маслиҳат шудем ва мо 12 шеъри бобои Рӯдакия бо оркестри созои миллии Эрон сароидем, ҳамроҳ сароидем. бисёр аҷоиб, онҷа хори 25 нафар духтар, 25 нафар бача, ҳамон хори ҳамон Эрон ҳамроҳ шуд. оҳанга оно тайёр карданд? оҳанга ҳама оно тайёр карданд, бале. ва ҳамин оҳангои оно кати мо
همین برنامه تیار کردیم قریب 12 تا شعر بابای رودکه ما همین با واحد تاج یک جای همینا خواندیم شعرهای بابای رودکه ولی من به شما ثبت بهش تو میکنم نوارشه و در ایران هم پرزنتاسیون شد همین یعنی که اونجا همینا گوش کردن بهاگذاری کردن و خود ایرانی ها من در یک فستیوال کسبی ایران همین سال گذشته پیشکی مسیحیت من دعوت کردن که شما اعضای جوری و اونجا در همین حوضخانه کسبی ایران یعنی بهاگذاری کنید و اینجا بیایید راست دیگه بگم همون شب سحر من سلامتیم ناز نبود من نتوانستم رفته جای من به فرقت جان رفتم فرقت سعیدوف نواهنگ با فرقت سعیدوف هنرمند خلقی ما راهبر شش مقام کمیته تلویزیون و رادیو تاجیکستان فرقت سعیدوف به جای من اونجا رفته اشتراک کردن و خب ایرانی هم کمتر که رنجیدن که شما ناآمدید و دیگر سفرها با نصیب باشد میریم. در یک نوار وقتی پیدا شد که یک سرود شما با یلدوز عثمانوی میخونید یک جایه بعدا گفتن که شما یک دویت با یلدوز عثمانوی ثبت میکنید ولی این دویت تا حال نشد است از همین بگویید که چرا نشد و این دویت چگونه ایدهش پیدا شد اونجا همون سرود دریا مجو دریا منم دنیا مجو دنیا منم یاری دلی تنهای تو تنها منم تنها منم این سرود من 25 سال پیش خونده بودم 30 سال پیش همینا یلدوز اپا با یک آهنگ کم کرد تغییر کرد خوندن ما در یک معرکه در 3 معرکه در شهر خوجند واخوردیم و همراه در اونجا بسیار برآمدهای خوب کردیم و ما عموما با یلدوز عثمانوی و سالهای زیاد مناسبت دوستی داریم اون کس یکی از صنعتکارای برجسته ازبکستان هنرمند خلقی ازبکستان اون کس و خیلی دو کس همدیگر همچون صنعتکار و صنعت همدیگر قبول داریم و البته ما با شادروان زنده‌یاد شیرالی جورایف هم برادر بودم من یعنی همین صنعت خودش یک باغ میوه های خوشش هر سال نو به نو باید که به مردم همین میوه دادن گیرد میوه این سرودای نو آهنگای نو بیشتر کوشش کنیم که دل خلق سراییم و خلق از همین راضی باشد. استاد ببینید شما درباره اجراتتون گفتید که هر سال 20-25 سرود اجرا میکنید من یک چیز دیگه میخوام پرسم که شما برای چی کلیپ ثبت نمیکنید یک کلیپ بسیار موفق دارید با خدارحمتی دمیربگ اولیموف که در اینترنت نهایت مشهور است چرا خودتون کلیپ ثبت نمیکنید راستی این کمبودی من یک وقت کلیپ کرده بودم در فلسطین در اسرائیل در شهر تل اویو در شهر و بیت المقدس یک کلیپ شروع کردم لب بحر کرده بودم بعد چند سال گذشت و شد من همین نیت دارم اکنون من همین سال کمکارتر شدم نصیب باشد اگر همین ماهای مای به سر کرده الکی من گروه گفتگی هستم یک گروه بسیار زیبا کلیپی ما سر میشد اول در دوشنبه در پایتخت محبوبمون بعد در شهر باستانی خوجند بعد اون طرف ما یک طرفی کلاب میریم طرفی بدخشان میریم بعد دبی میریم سال ترکیه میریم شاید امریکا هم رویم همین کلیپ های بسیار هم در نظر هست یعنی چیزای نظر مارکه چی کردگی هستیم تیار کردگی هستیم و همون آدمایی که بنوار میگیرن اونا که هم صحبت داشتیم برای همین نیت داریم که البته کلیپ های خوب باید کنیم روی کار بیاریم. ببینید گفتی کمکارتر شدن گفته شما اصلا مشغول چیکار هستید؟ من حاضر راهبری انسامبل دولتی سامان در نزد وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان قریب 35 تا کارگر دارم موسیقی‌های بهترینی که امروز در جمهوری ما نوازنده ها هستند اینا در همین انسامبل من هستن آوازخوانای خوبم دارم هم زن و هم مرد. بهار امسال در دوشنبه با کنسرت شما آغاز میشد بهار برای همه به نزدیک کنسرت دارید من میخواهم که درباره همون کنسرت نو حرف زنید که چی سرودهای نو میشد چی نو چی هست سورپرایز برای مخلصاتون هست برای مخلصات چندین سرودهای نو آهنگای تازه یعنی که من همون مدتی که در امریکا در همون احاطه نبیره هم بودم اونجا هم من شرایط خوب کردگم پسران برای من اونجا یک پیانین بسیار خوشرو داریم بعد خیلی اسبابای موسیقی هم اونجا بردگی هستم همون تماشا کرده دیده
мавзеъҳою зебогиҳое дидам, як чанд та оҳангҳои нав дар он ҷо эҷод кардам. ва имрӯзҳо бо ҳамин мусиқачиҳо шогирдом кардӣ ҳамина тамрин карда истодаем, тайёр карда истодаем ва ҳамин баҳор ба яъни тайёрӣ ана ва агар розӣ бошед як суруда як камакаша мехоҳам. аз сурудаи нав. бале аз суруди нав. ака чанд пул ба тӯй меред? $500 ба. Ман $500 ман ин ҳаққи тӯй рафтанатону $500 дига метавам тӯй ба рафта ҷинг-ҷинг накунед. Майли шуд. بینم زی افزای جهان سودای دل سودای بینم زی سودای جهان سودای دل سودای دل اقصای عالم باشدم اقصای دل اقصای دل این جای آن جای جهان چون که دم آسودن است هر دم به درد آید مرا این جای دل آن جای دل هر دم به درد آید مرا این جای دل آن جای دل موای دل پنداشته آن کس که روی خاک را آسوده جان نابوده در موای دل موای دل آن کس که دنیا خار بود در روی دنیا خار بود زیرا به دنیایش نبود دنیای دل دنیای دل زیرا به دنیایش نبود دنیای دل دنیای دل آن کس که با دل تشنگی لب بر لب یاره نبرد لب تشنه رفت از ساحلی دریای دل دریای دل آن کس که هر دم می کند دعوای دل دعوای دل باری اگر عاشق نبود ای وای دل ای وای دل ای یاری سر تا پای دل سر مینی هم در پای تو تا سر فشان بینم تو را در پای دل در پای دل این جای آن جای جهان چون که دم آسودن است هر دم به درد آید مرا این جای دل آن جای دل این جای دل آن جای دل سلامت باشید استاد عزیز من چند وقت پیش وقتی که همین پیشنهاد برای جایزه دولتی به نام استاد رودکی سر شد شنیدم که چند نفر شاگرداتون شما هم نیتی پیشنهاد کردن دارند به همین عنوان بلند دولتی جایزه دولتی ولی به فکرم پیشنهاد نشدید سبب چی بود؟ نه پیشنهاد شدم هم کتاب نوی که 60 سرودم با نوتا گرفته شد همون کتابم و
сурудҳои 3 соли охирам ба ҷоизаи давлатӣ ба номи Бобои Рӯдакӣ пешниҳод шудем. Ман худоро шукр мекунам ки 40 сол зиёд шуд дар саҳнаи тоҷик хизмат мекунам ва боз кӯшиш мекунам ки то ҳастам барои ватанам, барои давлати азизам, барои миллатам, барои пешвои муаззами миллат, барои сиёсати хиратмандонаи ин марди бузург хизмат кунам ва фарҳанга пеш барам, суруда пеш барам, шогирдои хуба тарбия кунам. یک زمان ما هم جوانی داشتیم، چون بهار گل فشانی داشتیم، عاشقی گل زاده و گل پیکره، همچو بلبل نغمه خوانی داشتیم. ما جوانی داشتیم، گل فشانی داشتیم، نغمه خوانی داشتیم. نامه ها بر نام آن سبزی نبود، سیر عشقش را نهانی داشتیم. چشم ما در راه او شام و سحر، رد پایش را نشانی داشتیم. ما جوانی داشتیم، گل فشانی داشتیم، نغمه خوانی داشتیم. نیم نگاه گر به سوی ما نمود، صدرهش چشمک پرانی داشتیم. دیدن آگه با تبسم گر ورا، هفته هازان شادمانی داشتیم. بوسه گر دزدانه در میافتیم، تا ثریا پرفشانی داشتیم. منصب و سیم و زری دنیا کجا، ما خیالا کامرانی داشتیم. ای دریغ از ما جوانی رفت رفت، ای دریغ از ما جوانی رفت رفت. خوش چی دوری زندگانی داشتیم. ما جوانی داشتیم، گل فشانی داشتیم، نغمه خوانی داشتیم، کامرانی داشتیم، زندگانی داشتیم. سلامت باشید استاد.